بسم الله الرحمن الرحیم. از آن من تقریبا 6 نکته بسیار اساسی که ما شما طرفش توجه بدی میخوایم روز بیان کنم که اگر ما طرف از توجه ندی زندگی انسان میشه زندگی یک خطرناک. یعنی تر بگم که بسیار خطرناک. موضوع بحث از ما است که بسیار خطرناک. بسیار خطرناک یعنی چی؟ یعنی 6 نکته را باید طرفش توجه بدی. یک، دولت بدون زحمت. انسان دولت پیدا کنه، انسان پیسه پیدا کنه بغیر یک زحمت. زحمت البته از راه چی؟ از راه حلال. ای اگر انسان بدون زحمت صاحب پیسه شد، این بسیار خطرناک میشه برای انسان. چون که از آن من انسان منیشی تکبر پیدا میشه، منیشی غرور پیدا میشه، منیشی ستم گری که ستم منه برای افرادها او پیدا میشه. لذا انسان سعی کنه و کوشش کنه که با رزق حلال صاحب مال و اموال شونه و از خالی دخانه شیشته برای بعض از افرادها یا برای بعضی فیملی خو جایداد چی ارث و میراث و غیره فکر نکنه که خالی بس بوره اونا رو قبضه کنه. یا بعضیا که است بدون زحمت مور لوتو بازی مونه یا قمار بازی مونه یا سنوکر کلاب مور که یا لدو بازی نه برای لدو قمار میزنه که پیسه کمایی کنه و این بسیار خطرناک است. یک دویم که بسیار خطرناک است علم و دانش بدون شخصیت و انسانیت. انسان علم حاصل کنه، انسان دانش پیدا کنه، لیکن شخصیت چی علم جور نکنه ای فایده نداره. بسیار خطرناک است. امام خمینی رحمت الله علیه میگه علم حجاب اکبر. علم حجاب اکبر است واقعا. انسان منیش علم پیدا شونه، انسان منیش دانش زیاد شونه و اگر منی شخصیت انسان تغییر ایجاد نکنه، یعنی صاحب شخصیت نکنه شیره و منیش انسانیت را اما مادهش نندازه علم دیگه او علم حجاب اکبر جور میشه و علم انسان را نابود مونه و او علم و او دانش برای انسان ها بسیار خطرناک است. این دو سه سیاست بدون شرافت. اگر انسان سیاست مدار جور میشه، اگر انسان در میدان سیاست قرار میگیره، اکتیویتی شروع میکنه، اگر واقعا شرافت نداشته باشه، اگر نفس شریف نباشه، شما توقعونید که سیاست مدارها ظلمه هایی که است برای انسان ها در او که کدریه کشت و کشتارهای دنیا در از خاطر چی است؟ از خاطر ازی که سیاست بدون شرافت و تقوا و پرهیزگاری است. این سه. چار، لذت بدون وجدان. انسان از اطرافیای خو، از اموال خو، از دولت، از زندگی خو لذت ببره، لیکن وجدان نداشته باشه زنی من فایده نداره. انسان او تیم مزه میده، یعنی واقعا انسان در لذت واقعی است که وجدان چی زنده باشه. انسان اگر وجدان چی ضمیر چی زنده باشه، اطرافیای خو توغ مونه، لذت که است نمیگیره. یعنی من که اگر یک گرسنه در همسایه‌اش است، در رشته دارایش است گرسنه، طرف ازو که است توجه رو نمیده و اون نان میره مخرم میگه ما لذت و تام کد فیملی خو ایر نمگه لذت، ایر سراب لذت میگه، ایر لذت دروغ میگه. لذت حقیقی او تیم مایا که تو از مال اموال خو همسایه خو یک لقمه نان بدی و او تیم تو که است لذت که است محسوس منی. این چار، تجارت بدون اخلاق. یک نکته نفسیاتی و روانشناسی که انسان تجارت اگر مونه دکان اگر واسکده، اگر یگو کاری تجاری مونه دارو اونجا اخلاق که باید داشته باشه. اگر اخلاق نبود یک روز نه یک روز این زمینگیر میشه و خساره های نصیب شی میشه که دیگه از وقت خود سنبال نمیتونه. لذا دمنی تجارت امیر مگه من علم اقتصاد مگه اخلاق که بسیار ضروری. یک دکاندار اگر بد اخلاق باشه گیر شکست نموره که بور سامان و غیره از گیرشی میگیره. ای 5 6 عبادت بدون ایثار. انسان عبادت کست کنه، انسان نماز بخونه، انسان روزه بگیره، لیکن ایثار مابینش نباشه. ایثار معنیش این نیست که یک وقت است ما اگر 10 روپیه دارم 5 روپیه خو کست غریبه میدم، این ایثار نموگه. ایثار یعنی جان گذشتگی. ایثار یعنی که کربلا اصحاب با وفای امام حسین علیه السلام ایثار کست نشودت و جان خو کست گذشت از خاطر امت رسول خدا، از خاطر اطاعتی از امام خو و خود امام علی مقام در اوج ایثار بود، از خاطر اصلاح امت جد خو خود کست قربان کرد. ایثار یعنی که اگر تو دار پی داره یگو قدمینگانی در معاشره تو غریبا است، تو برای نفس خو کست قدم میلی
زیر سنگ میریشیره و موریم دار پی خورم که است او غریبار میدی ایر موگه ایثار. البته ایثار مطابق ظرفیت های انسان هست. آدم اگر اولاد داره، اگر آل و عیال داره، اگر نمیتونه حداقل صدقه خور که است میتونه بیده. لذا عبادتی که انسان را ماده ایثار مابین چی پیدا نکنه، انسان را وادار نکنه بریزی که انسان بری نفس کو پای بیله، دیگه او عبادت نیست. زنی من عبادت یعنی عادت است. مو بینوان یک عادت کسته درو عبادت مونی منیزمو ایگو خوبی پیدا نمیشه نسبت به مردم، نسبت به مخلوقات پروردگار عالم، نسبت به اهل و عیال خو، نسبت به فیملی خو، نسبت به دوستای خو. ما زیارت بورم، زیارت امام رضا علیه السلام بورم، زیارت کربلا بورم. عبادت ها کسته کنم ما بین از ما ایثار کسته نباشه و ما کارهای غلط خود توجیه کنم و ما کارهای اشتباهی خود توجیه کنم. زنی من گفتم تو زیارت هیچ چیز نگرفتی، گفتم تو از نمازهای خود چیز نگرفتی، گفتم تو از روزهای خود چیز نگرفتی. پروردگار عالم دسته های از مور بگیره که ما شما این نکاتی که در خدمت شما میگم اول خود میگم واقعا از زنی من که پروردگار عالم مر توفیق بده که ما بین از ما این صفات کسته پیدا شونه که ما اگر صاحب پیسه هم مشم ما زحمت بکشم، کلاس بگیرم، ما پڑاو کنم، ما وقت بدم. علم و دانش سبب شونه که ما تقوای زیاد شونه، شخصیت با صاحب شخصیت شونه، صاحب انسانیت کسته من از ما پیدا شونه. اگر در میدان سیاست وارد میشم کس ما توهین نکنم، کس ما بد نگم و من از یک شرافت پیدا شونه. شرافت اگر پیدا شد ما میتونم مردم خود مسائل شرکسته حل کنم. وجدان انسان بیدار باشه، با وجدان بیدار انسان از زندگی خود لذت ببره. اگر انسان در مسائل اقتصادی کسته پای میله اونجی اخلاق کسته باشه، آخر چیزی که عبادت همراه ایثار کسته مالی نظم شما پیدا شد. پروردگار عالم دسته های از شما رو بگیره. دفعه دیگه دعا منم که خدایا شما توفیق بدی که مو عالم برزخی از مو قبر قیامت از مو از خاطر از صفات را که ادابت کنی، اختیار کنی، آسان چونه. سفر آخرت بسیار سخت است از زنی من. سفر عالم قبر کسته بسیار سخت است. روز محشر کسته بسیار کسته سخت است. ما شما باید طرفش توجه بدیم، اعمال خود کسته درست کنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.